سلام دوستای عزیز، خیلی خوش آمدین به دوره جامع برنامه نویسی وب با پایتون و جنگو. شمسیه محمدی هستم و خیلی خوشحال هستم که قرار است در این مسیر همراه شما باشم. خب بعضی شماها شاید هیچ تجربه‌ای در برنامه نویسی نداشته باشین. بعضی از شماها شاید فقط اسم برنامه نویسی رو شنیده باشین. بعضی از شماها هم شاید چند ویدیو دیده باشین اما هنوز نتونسته باشین که مسیری مشخصی برای یادگیریتان پیدا بکنین. خبر خوبی است که این دوره دقیقاً برای همین طراحی شده. خب حالا ما فرض نمی کنیم که شما چیزی در مورد برنامه نویسی میدانید. ما از صفر شروع می کنیم، قدم به قدم، مرحله به مرحله و پروژه به پروژه. ببینید دوستان، هدف این نیست که چند خط دستور یا چند تگ HTML شما حفظ بکنید. هدفی است که در پایان این دوره شما بتانید یک وبسایت واقعی طراحی و پیاده سازی بکنید. وبسایتی که کاربرا بتانن ثبت نام بکنن، وارد حساب خود شوند و اطلاعات خود رو ذخیره بکنن. در کل با سیستم شما، با وبسایت شما تعامل داشته باشن. خب در این جلسه اول ما قرار است با دنیای برنامه نویسی آشنا شویم، با وب آشنا شویم، سرورها و مرورگرها آشنا شویم و با مسیر یادگیری خودمان در این دوره آشنا شویم. خب دوستا، قبل از اینکه حتی یک خط کد بنویسیم باید با مفهوم برنامه نویسی آشنا شویم و اصلا برنامه نویسی چی هست. خیلی از افراد وقتی کلمه برنامه نویسی رو میشنوند تصور میکنن که با یک چیزی بسیار پیچیده و عجیب و غریب روبرو هستن، اما واقعیتی است که برنامه نویسی خیلی ساده تر از چیزی است که فکر میکنن. برنامه نویسی یعنی دستور دادن به کامپیوتر و کامپیوتر هم برای ما اجرا میکنه. همین، چیز پیچیده ای نیست. کامپیوتر قدرت فکر کردن نداره، کامپیوتر حدس زدن نمیتونه، کامپیوتر منظور شما را از روی نگاه یا احساس هم نمیفهمه. کامپیوتر فقط دستورهای را اجرا میکنه که دقیق باشه. مثلا اگه به کامپیوتر بگوییم که عدد 5 را با در جمع کو، این کار را برای ما خیلی راحت انجام میده. یا اگر بگوییم که برای ما یک فایل بساز، این کار را برای ما انجام میده. ببینید، اگر دستور اشتباه باشه نتیجه قطعا اشتباه خواهد بود. به همین دلیل برنامه نویس باید یاد بگیره که چطوری دستورهای دقیق بنویسه. خب ما به این دستورهایی که برنامه نویس مینویسه و کامپیوتر هم اجرا میکنه میگیم کد و مجموعه از این دستورها یا کدها را میگیم پروگرام. وقتی برنامه نویس کد مینویسه و کامپیوتر اجرا میکنه یک برنامه ساخته میشه، پروگرام یا اپلیکیشن. مثلا بیاین یک برنامه خیلی ساده رو با هم اجرا بکنیم. پرینت میکنیم که hello world. این دستور به کامپیوتر میگه که عبارت hello world رو برای من نمایش بده. ببینید وقتی ران بکنیم عبارت hello world رو برای ما نمایش میده. کامپیوتر دقیقاً همین کار رو برای ما انجام میده. ما یک دستور به کامپیوتر میدیم، دستور دقیق، کامپیوتر هم بر ما اجرا میکنه و این میشه برنامه نویسی. به طور خلاصه برنامه نویسی در اصل هنر حل مسئله با استفاده از کامپیوتر است. اگر برنامه نویسی یعنی دستور دادن به کامپیوتر، پس این دستورها رو با چی زبانهایی می نویسیم؟ کامپیوتر به نظر شما زبان فارسی میفهمه؟ این همگی ما میفهمیم که زبان فارسی رو نمیفهمه. یا کامپیوتر انگلیسی معمولی میفهمه؟ حداقل معمولی. کامپیوتر هیچ زبان انسانی را نمیفهمه. کامپیوتر در سطح پایین فقط 0 و 1 رو میفهمه که برنامه نویسی خیلی سخت است برای انسان با 0 و 1. برای همین زبانهای برنامه نویسی ساخته شده. مثلا زبانهایی که ما روزمره استفاده میکنیم یا کلا زبانهای انسانی که در دنیا وجود داره، در دنیای دیجیتال هم زبانهای برنامه نویسی وجود داره. زبانهایی که هم برای انسان‌ها قابل فهم باشه و هم برای کامپیوتر. مثلا ما داریم که زبانهای فارسی، دری، عربی، انگلیسی. مردم با این زبان‌ها با هم ارتباط برقرار میکنن. در دنیای کامپیوتر هم ما داریم زبانهای پایتون، جاوا اسکریپت، جاوا، سی شارپ، پی اچ پی، سی پلاس پلاس و همین قسم خیلی از زبانهای برنامه نویسی دیگه. هر کدام از این زبانها کاربردها و ویژگی‌های خاص خودشان دارند. بعضی از این زبان‌ها برای ساخت وبسایت، بعضی از این زبان‌ها برای ساخت موبایل استفاده میشه
و بعضی از زبان ها هم برای هوش مصنوعی استفاده میشن. سوال اینجا است که آیا باید همه این زبان ها را یاد بگیریم؟ نه خیر. یکی از بزرگترین اشتباهاتی که افراد تازه کار انجام میده است که کوشش میکنن همزمان 5 تا 6 زبان مختلف را یاد بگیرن. نتیجه چی است؟ سردرگمی. ولی در این دوره ما روی ابزارهای تمرکز میکنیم که برای توسعه وبسایت لازم است. زبان اصلی ما پایتون خواهد بود. چرا پایتون؟ چون یادگیریش آسان است، خواندنش راحت تر است، کامیونیتی بزرگی داره، در شرکت های بزرگ استفاده میشه. برای وبسایت، هوش مصنوعی، تحلیل داده کاربرد داره و یکی از زبانهایی است که برای شروع خیلی خوب است. شما فعلا نگران تعداد زبانها نباشین و تمرکز میکنیم در این دوره روی پایتون. و حالا وارد واقعی ترین مفهوم دنیای وب میشیم. یکی اینترنت چی است و همچنان خود وب چی هست و تفاوت این دوتا را با هم بررسی میکنیم. اینترنت یک شبکه بسیار بزرگ از کامپیوترها و دستگاه ها است که در سراسر جهان به یکدیگر متصل هستند. همین تعریف پیچیده‌ای نداره اما قدرت فوق‌العاده‌ای داره. برای اینکه بهتر متوجه شویم میخوایم یک مثال بزنم. فرض بکنید تمام شهرهای دنیا توسط جاده‌های بسیار بزرگ به هم وصل شدن. شهر افغانستان، ایران، آمریکا، اروپا، همه این شهرها به هم دیگه توسط جاده‌ها وصل شدن و در این مثال جاده‌ها همون اینترنت است و حالا روی این جاده‌ها چی چیزی حرکت میکنن؟ موتورها، کامیون‌ها، اتوبوس‌ها، مثلا موتورسیکلت‌ها. در دنیای دیجیتال هم به جای موتورها یا موترها اطلاعات است که حرکت میکنن. پیام ها است که حرکت میکنن، عکس ها، ویدیوها، فایل هایی که ما به هم دیگر رد و بدل میکنیم، ارسال میکنیم. کلا تمامی صفحات وب روی اینترنت در حال حرکت هستند. در کل اینترنت is equals to network of networks. یعنی اینترنت شبکه از شبکه ها است و این خلاصه ترین و بهترین و خلاصه ترین تعریفی است که ما میتونیم از اینترنت داشته باشیم. در واقع اینترنت خودش یک شبکه واحد نیست، چون هزاران و میلیون ها شبکه کوچکتر هستن که به هم وصل شدن تا اینترنت ساخته شده. و حالا یک سوال دیگه دارم. اگه اینترنت همون جاده باشه پس وبسایت چی است؟ بیشتر از مردم اینترنت و وبسایت را یکی میدانند، اما تفاوت خیلی زیادی بین وبسایت و اینترنت وجود داره. وبسایت چی است؟ وبسایت چیزی است که شما هر روز مشاهده میکنین. یعنی از اینترنت استفاده میکنین که وبسایت ها رو باز بکنین، مشاهده بکنین، به فروشگاه های آنلاین سر بزنین و همه اینها وب هستن. هر چیزی که شما در گوگل سرچ بکنین توسط اینترنت بالا میآید و شما مشاهده میکنین وب هستن. و حالا یک مثال، اگر اینترنت جاده باشه وبسایت ساختمان‌هایی است که کنار جاده ساخته میشن. اگر مثال رو بخوایم کامل‌تر بکنیم، شهری را تصور بکنید که در او جاده وجود داره اما هیچ ساختمان وجود نداره، نه بانکی، نه مکتبی، نه فروشگاهی، نه هیچ خانه‌ای وجود داره. به نظر شما این شهر کاربردی است؟ تقریبا نه. و حالا فرض کنید که در همین شهر کنار همون جاده ها خانه ساخته میشه، دانشگاه، اداره ساخته میشه و حالا این شهر زنده شده. پس در دنیای فناوری و تکنولوژی هم اینترنت جاده است، وب هم ساختمان هایی است که کنار جاده ها ساخته شدن و این مفهوم کلی از اینترنت و وبسایت و تفاوت هایی که دارن. وقتی شما آدرس یک سایت رو در مرورگر می نویسین چه اتفاقی رخ میده؟ چه کسی درخواست ارسال میکنه؟ چه کسی پاسخ میده؟ مرورگر چی است؟ سرور چی است؟ و دو تا مفهوم بسیار مهم، ریکوست اند ریسپانس، با هم چگونه کار میکنن. مثلا همین حالا اگر من مرورگر رو باز کنم و google.com رو بنویسم چه اتفاقی میفته؟ بیشتر از کاربرا فقط نتیجه رو میبینن. صفحه باز میشه، جستجو میکنن و کار تمام میشه. اما یک برنامه نویس حرفه‌ای فقط نتیجه رو نمیبینه. برنامه نویس حرفه‌ای میفهمه که پشت صحنه چه اتفاقی میفته. امروز ما میخوایم که همین پشت صحنه رو ببینیم. دو تا موارد، سرور و براوزر. این دو کلمه رو باید هر برنامه نویسی باید بفهمه. اگر این دو تا رو نفهمین درک جنگو، مثلا نو جی اس یا هر تکنولوژی که بخواین یاد بگیرین براتون سخت خواهد بود. خب حالا از مرورگر شروع میکنیم.
چه مرورگرهایی را میشناسین؟ احتمالاً گوگل کروم، فایرفاکس، مایکروسافت ایج، اوپرا یا هر مرورگری که میشناسین و تمام اینا که هستن مرورگر هستن. اما مرورگر فقط یک برنامه نیست. مرورگر یک مترجم است و به صورت مثال اگر یک سایت را باز کنیم، کامپیوتر فقط کدها را دریافت میکنه. HTML، کد جاوا اسکریپت، کد CSS، کد جنگو. اما شما کد نمیبینید. شما فقط یک صفحه زیبا میبینید که تزیین شده با متنها و دکمه ها، بک‌گراند و نمیفهمم هر اطلاعاتی که هستن. و چه کسی کد را تبدیل به صفحه میکنه؟ مرورگر مثل یک ترجمه کننده است که خیلی حرفه‌ای کدها را میگیره، تعبیر میکنه کدها را و به چیزی که شما میبینین تبدیل میکنه. اما مرورگر به تنهایی نمیتونه که سایت بسازه. مرورگر باید از یک جای اطلاعات دریافت کنه و این جایی است که سرور وارد داستان میشه. حالا سرور چی است؟ خیلی از افراد وقتی کلمه سرور رو میشنون فکر میکنن که سرور یک چیز خیلی عجیب و پیچیده است، اما اینطوری نیست. سرور فقط یک کامپیوتر است. بله، فقط یک کامپیوتر. تفاوتش چی است؟ این کامپیوتر برای پاسخ دادن به درخواست کاربران هر روز 24 ساعت شبانه روز 7 روز هفته منتظر هستند که کاربران بیاید درخواست بدن و آن هم جواب بدن. مثلا مثل گوگل، فیسبوک، آمازون، سرور شرکت ها، اینا هر روز منتظرن که کاربران بیاین و درخواست بدن و آن هم جواب کاربران رو بدن. در اینجا کلاینت یا کاربر درخواست ارسال میکنه و سرور هم پاسخ میده. تمامی اینترنت به همین اساس است که کار میکنه. هر بار که روی یک لینک کلیک میکنید، یک سایت باز میکنید، فرم ارسال میکنید، در یک وبسایت میرید ثبت نام میکنید یا لاگین میکنید، یک ریکوست ارسال میشه هر بار بدون استثنا. مثلا وقتی وارد گوگل میشین با مرورگر میگین که سلام گوگل، صفحه اصلی رو برای من باز کن، صفحه اصلی هر وبسایت. و این یک ریکوست است، درخواست. و حال سرور درخواست رو دریافت میکنه، درخواست رو پردازش میکنه و پاسخ رو برمیگردونه. این پاسخ میتونه HTML باشه، میتونه تصویر باشه، ویدیو باشه، اطلاعات کاربر باشه و نتیجه هر جستجویی که کاربر کرده میتونه باشه. این پاسخ را ما میگیم ریسپانس و در ارسال میشه بر سرور و سرور هم ریسپانس بر ما برمیگردونه. این جمله فقط حفظ نکنین دوستان، عمیق درکش بکنین. از این لحظه به بعد شما فقط یک کاربر اینترنت نیستین، شما دیگه کم کم مثل یک برنامه نویس فکر میکنید. و حالا میخوایم که مهمترین مفاهیم دنیای برنامه نویسی را براتون بگویم. 3 مفهوم خیلی مهم. مفاهیمی که احتمالاً بارها نامش رو شنیدین. اگر نشنیدین از به بعد زیاد میشنوین. فرانت اند، بک اند و فول استک. فرانت اند چی است؟ بک اند چی است؟ و به چه کسی ما فول استک میگیم؟ ببینید هر اپی از 2 بخش تشکیل شده. قطعاً از 2 بخش، فرانت اند و بک اند. اگه این 2 مفهوم رو شما درست یاد بگیرین، نیمی از مسیری درک برنامه نویسی شما طی کردین. بیایید با یک سوال شروع کنیم. وقتی وارد یک سایت فروشگاهی میشیم مثل آمازون یا هر سایت فروشگاهی دیگه، اولین بار چی چیزی را شما میبینین؟ تصاویر محصولات، دکمه خرید، منوها، رنگها، بنرها، مثلا متنها، بک‌گراند، فرم جستجو. تمام این چیزهایی را که شما میبینین فرانت اند است. اما یک سوال، وقتی روی دکمه خرید کلیک میکنید، چی کسی بررسی میکنه که محصول موجود است یا نه؟ چی کسی فاکتور را ایجاد میکنه؟ چی کسی موجودی انبار را کم و زیاد میکنه؟ به نظر شما آیا مرورگر کارها را انجام میده؟ معلوم است که نه. این وظیفه بک اند است. به زبان خیلی ساده، فرانت اند یعنی ظاهر سایت. اما ظاهر به تنهایی کافی نیست. حالا بک اند چی است؟ بک اند مغز سیستم. اگر فرانت ظاهر باشه، بک اند مغز سیستم است. اگر فرانت سالن رستوران باشه، بک اند آشپزخانه است. کاربر آشپزخانه را نمیبینه، اما تمامی اتفاقات مهم و اصلی در اونجا اتفاق میفته. مثلا ذخیره اطلاعات، بررسی سفارش‌ها، محاسبه قیمت‌ها، مدیریت کاربران، گزارشگیری، همه اینها بک اند هستند. فرض بکنید شما میخواین در یک وبسایت ثبت نام بکنین. اسم خود را وارد میکنین، رمز عبور خود را وارد میکنین، ایمیل خود را وارد میکنین
بعد دکمه ثبت نام رو کلیک میکنید. از دید یک کاربر عادی فقط یک دکمه فشرده شده، اما در پشت صحنه چه اتفاقی افتاد؟ مرورگر ریکوست ارسال کرد، سرور اطلاعات را دریافت کرد، اعتبار اطلاعات را بررسی کرد، ایمیل را چک کرد، رمز عبور را رمزنگاری کرد، اطلاعات در پایگاه داده ذخیره کرد که دوباره کاربر بتونه لاگین بکنه و در نهایت پاسخ داد که ثبت نام با موفقیت انجام شد. تمامی این مراحل بک‌اند است. اگر یک وبسایت فقط فرانت اند داشته باشه چه اتفاقی میفته؟ درست است، کاربر میتونه ظاهر رو ببینه اما اطلاعات ذخیره نمیشه، ورود کاربران انجام نمیشه، وبسایت در کل شبیه یک پوستر زیبا خود بود. اما برعکس اگه فقط بک‌اند داشته باشیم و فرانت اند نداشته باشیم چی میشه؟ سیستم هوشمند است اما کاربر هیچ چیزی برای دیدن نداره. پس یک وبسایت حرفه‌ای همیشه از ترکیب فرانت اند و بک اند ساخته میشه. و حالا کسی که هم فرانت اند یک وبسایت را میسازه هم بک اند یک وبسایت را میسازه درش میگیم فول استک دیولپر. یک فرانت اند دیولپر داریم، یک بک اند دیولپر داریم و ترکیب این دوتا فول استک دیولپر میشه. کسی که وبسایت را از 0 تا 100 میسازن، از اول تا به آخر هم ظاهر هم بک اند، او میشن فول استک دیولپر. اگه امروز از یک وب دیولپر حرفه‌ای بپرسیم چگونه به این سطح رسیدی، به نظر شما جوابش چی خواهد بود؟ آیا یک کتاب خوانده؟ آیا یک ویدیوی یوتیوب نگاه کرده؟ آیا یک زبان برنامه نویسی یاد گرفته؟ نه خیر، او یک مسیر مشخصی را با دقت طی کرده. دقیقاً مثل دکتری که اول علوم پایه را خوانده، بعد رفته بخشای تخصصی را یاد گرفته، بعد رفته کار عملی انجام داده و در نهایت دکتر شده. برنامه نویسی هم دقیقاً همینطوری است. در این مسیر ما رودمپ مشخصی داریم. اگر شما همیشه در هر فیلدی که کار بکنید، اگر نقشه راه را داشته باشید، رودمپ داشته باشید، هیچ وقت سردرگم نمیشین. خب قبل از اینکه من نقشه راه را بر شما توضیح بدم، میخوایم یکی از بزرگترین اشتباهات افراد تازه کار براتون بگویم. خیلی های کار انجام میدن، امروز میرن HTML یاد میگیرن، فردا ریاکت، پس فردا جنگو، هفته بعد فلاتر یا PHP، ماه بعد میرن هوش مصنوعی یاد میگیرن، یک کمی کامل که نمیکنن. نتیجه چی است؟ 6 ماه میگذره اما هیچ مهارتی را یاد نگرفتن. چرا؟ چون نقشه راه ندارن، هدف مشخصی از یادگیری ندارن. و کسی که نقشه راه نداره هر چقدر هم که تلاش میکنه مسیر گم میکنه. ما در دوره همچین کار نمیکنیم. یک مسیر مشخص داریم در دوره که گام به گام پیش میریم، مرحله به مرحله و هر بخش را روی بخش قبلی میسازیم. مرحله اول فرانت اند فاوندیشن. در این مرحله ما HTML، CSS و بوتسترپ را میخوانیم که شما یاد میگیرید در این مرحله چگونه صفحات وب ساخته میشه، چگونه متن‌ها نمایش داده میشه، چگونه تصاویر قرار میگیره، چگونه فرم‌ها ساخته میشه، چگونه طراحی زیبایی سایت انجام میشه، چگونه ما باید در موبایل و کامپیوتر سایت ما رو درست نمایش بدیم. و در پایان این مرحله شما میتونید یک سایت کامل داشته باشین، اما هنوز سایت شما هوشمند نیست، هنوز اطلاعات ذخیره نمیکنه، هنوز کاربران نمیتونه ثبت نام بکنه و برای این کار وارد مرحله دوم میشیم. مرحله دوم یادگیری پایتون است. در این مرحله دیگه ما وارد دنیای واقعی وب میشیم، دنیای واقعی برنامه نویسی وب. هم قسمی که قبلا هم گفتم، پایتون یکی از محبوب ترین زبان‌های برنامه نویسی جهان است که شرکت‌های بزرگ ازش استفاده میکنه، استارتاپ ها ازش استفاده میکنه، در وبسایت‌ها ازش استفاده میشه، توسعه هوش مصنوعی ازش استفاده میشه و برای تحلیل داده ازش استفاده میشه که ما در این دوره به عنوان بک‌اند خود ما از پایتون استفاده میکنیم. خب شما در این بخش یاد میگیرید متغیرها را، شرطها، حلقه‌ها، توابع، لیست‌ها، دیکشنری‌ها، مدیریت فایل‌ها، مدیریت خطاها و همه این موارد رو شما در مرحله یاد میگیرید. و حالا میرسیم به جذاب‌ترین بخش دوره، یعنی جنگو، فریمورکی که میلیون‌ها وبسایت در دنیا ازش استفاده میکنن. در این مرحله یاد میگیرید که چگونه کاربران ثبت نام کنن، چگونه اطلاعات ذخیره شوند، چگونه پنل مدیریت بسازیم، چگونه صفحات پویا ایجاد بکنیم و در کل چگونه یک پروژه واقعی بسازیم. و مهمتر از همه یاد میگیرید مثل یک دیولپر واقعی فکر بکنید. تا این مرحله شما همه ابزارها رو یاد گرفتین، اما ببینید برنامه نویس واقعی کسی نیست که فقط ابزارها رو میشناسه. برنامه نویس واقعی کسی است که بتونه مسئله حل بکنه و
هر تکنولوژی که بلد است، هر ابزاری که بلد است ازش استفاده بکنه. و به همین دلیل ما وارد مرحله پروژه میشیم که ما با هم یک پروژه کامل خود ساختیم، یک سیستم کامل از صفر، بدون کپی کردن، بدون حفظ کردن و مثل یک توسعه دهنده واقعی یک سیستم واقعی و کاربردی خود داشتیم در این مرحله. ببینید، میخوایم یک حقیقت را براتون بگویم. هیچ برنامه نویسی حرفه‌ای بدون گیت کار نمیکنه. هیچ تیم حرفه‌ای بدون گیت کار نمیکنه. گیت ماشین زمانی برنامه نویسان است. اگر اشتباه بکنید برمیگردید، اگر پروژه خراب شود دوباره به گیت برمیگردید، اگر تیمی کار بکنید همه چیز در گیت مدیریت میشه. در این بخش، در این مرحله شما یاد میگیرید گیت چی است، گیت هاب چی است و یک خلاصه از گیت هم که در اینجا گفتیم ولی بیشتر میپردازیم. کامیت، پوش، اصلاحات برانچ، مرج و همه اینها را با هم در این مرحله ما پوشش میدیم و عمیق‌تر یاد میگیریم. بخش دیپلویمنت، مرحله‌ای که بیشتر از شاگردان منتظرش هستند و قرار دادن سایت روی اینترنت، یعنی دیپلوی کردن وبسایت ما. یعنی وقتی که سایت ما رو دیپلوی میکنیم دوستان ما میتونه سایت ما رو ببینه، مشتری ببینه، کارفرما ببینه، همه دنیا سایت ما رو ببینه. در این بخش شما یاد میگیرین دیپلویمنت چطوری است، هاست چی است، با سرور کار میکنیم، دومین چی هست، برای خودمان دومین میخریم میگیریم و یک وبسایت آنلاین میسازیم. شما در آخر این دوره HTML یاد گرفتین، کار کردین، CSS، بوتسترپ، پایتون، جنگو، پروژکت واقعی داریم، دیپلویمنت را یاد گرفتین و حالا شما یک فول استک دیولپر هستین. و اما از اینجا به بعد دیگه کم کم وارد دنیای عملی میشیم. از این لحظه به بعد شما فقط یک شنونده نیستین، دیگه قرار است خودتان دست به کار شوین. ببینید، برنامه نویسی مهارتی نیست که فقط با تماشا کردن یاد گرفته شود. برنامه نویسی را باید انجام بدیم. مثل رانندگی، شما میتونید که صدها ویدیو در مورد رانندگی ببینید اما تا وقت پشت فرمان نشینید که نمیتونید رانندگی بکنید. کد نویسی هم دقیقاً همین است. امروز ما اولین محیط کاری خودمان را آماده میکنیم و این محیط کاری تا پایان دوره همراه ما خواهد بود و نرم افزارهایی که ما قرار است دانلود بکنیم VS Code و پایتون است. در این بخش ما دانلود خواهد کردیم مرحله به مرحله. اول نرم افزاری که ما دانلود میکنیم ویژوال استودیو کد یا به اختصار VS Code گفته میشه، ما نصب میکنیم. اما یک سوال، برنامه نویس در کجا کد می نویسه؟ در ورد، در نوتپد، در پینت؟ نه خیر، برنامه نویس در محیط به نام کد ادیتور یا IDE کار میکنه. VS Code یا همون ویژوال استودیو کد یکی از محبوب ترین محیط های برنامه نویسی دنیا است و دلیل محبوبیتش چی است؟ این است که رایگان است، سریع است، سبک است و تقریبا برای تمامی زبان‌های برنامه نویسی مناسب است. حالا بیایید که VS Code رو دانلود بکنیم. مرورگرتان رو باز میکنید، وارد سایت رسمی VS Code میشین. همیشه سعی کنید که هر نرم افزار را که نصب میکنید از سایت رسمی خودش دانلود بکنید و این موضوع بسیار مهم است دوستا. بعضی از افراد هستند که نرم افزارها را از سایت های نامعتبر دانلود میکنن و بعد با مشکلات امنیتی روبرو میشن. پس کوشش بکنن که همیشه هر نرم افزار را از وبسایت رسمی خودش دانلود بکنید. خب بعد روی دکمه دانلود کلیک می شود. فایل که دانلود شد، مراحل نصب خیلی ساده است. next و next، اینستال و فینیش. تقریبا از 2 دقیقه کمتر زمان میگیره. ما خودم قبلا نصب داشتیم و شما همه مراحل را طی بکنید تا VS Code رو برای خودتان نصب بکنید. وقتی اجرا میکنیم VS Code که نصب شد اجرا میکنیم، میبینید که همچین محیطی از VS Code و این محیطی است که در تمام این دوره ما با در اینجا کار خواهد کردیم. شاید در نگاه اول کمی پیچیده به نظر برسه اما اصلا نگران نباشین، در چند جلسه آینده با این محیط عادت خواهد کردیم. خب اکسپلورر برای مدیریت فایل ها است و بخش سرچ هم برای جستجو کردن، بخش سرچ کنترل هم برای گیت است و بخش اکستنشنز هم برای نصب افزونه ها یا نصب اکستنشن های مورد نیاز. ببینید من اکستنشن های مورد نیاز نیاز موثر دانلود میکنم. یکی پایتون است و یکی لایف سرور است
پایتون را که از سایت رسمی خودش دانلود میکنیم و لایو سرور را شما در اکستنشن ها تایپ بکنید که لایو سرور و ببینید من خودم نصب دارم لایو سرور و شما میتونید که روی اینستال بزنید و نصب میشه براتون و ببینید که اینترنتتون هم وصل باشه. و حالا بریم سراغ پایتون، نصب پایتون. قبلا هم گفتم که یکی از محبوب‌ترین زبان‌های برنامه‌نویسی دنیا، زبانی که بک‌اند برنامه‌ها رو با او ساخته میشه. اگر جنگو موتور باشه پایتون موتورش است، اگر جنگو ساختمان باشه پایتون هم مصالح آن است. قبل از جنگو ما پایتون رو نصب میکنیم و پروسه دانلود پایتون هم به شکلی است. شما مرورگر را باز میکنید از آدرس رسمی، دقت بکنید که فقط از سایت رسمی نه سایت های دیگه. دانلود جدیدترین نسخه را انتخاب میکنید، دانلود جدیدترین نسخه را میزنین و وقتی که دانلود شد، من خودم دانلود دارم و فایل اجرا میکنی. اینجا یک نکته بسیار مهم وجود داره، بسیار مهم بچه، خیلی توجه بکنید، ساده نگذارید. ببین قبل از اینکه اینستال رو بزنید در آخر حتما گزینه add python to pad را انتخاب بکنید، فعال بکنید. حتما باید ببینید که تیک خورده باشه add python to pad. اگه این گزینه رو فراموش بکنید دیگه بعدا ممکن است که پایتون در ترمینال شناخته نشود و این یکی از رایج‌ترین اشتباهات تازه کارها است که این گزینه رو فعال نمیکنن، دیگه به در و دیوار میزنن که چرا پایتون اشتباه هست، چرا ما ایرور میگیریم، چرا شناخته نشده. بعد که اینستال تمام شد میریم پایتون تست میکنیم که آیا پایتون در سیستم ما نصب شده یا نه. ترمینال رو باز میکنیم. ترمینال از کجا باز میکنیم؟ روی ویندوز سیستم خود راست کلیک میکنید، در سرچ بار ویندوزتان تایپ میکنید cmd و یک صفحه کامنت پرامپت بالا میایه و کامنت پرامپت انتخاب میکنید در سیستمتان. از سرچ بار cmd کامنت پرامپت بالا میاد و این دستور را اینجا اجرا میکنیم که پایتون داش ورژن. میخوایم تست بکنیم که پایتون نصب شده یا نه. اگر نصب شده کدام نسخه نصب شده. اگر نسخه پایتون نمایش داده شد، مثلا نسخه پایتون 3.13 یا به بالا، اگر نمایش داده شد نسخه پایتون که همه چیز نصب شده، یعنی همه چیز آماده است. خب تا اینجا درباره اینترنت صحبت کردیم، وب را شناختیم، مرورگر را شناختیم، برنامه نویسی و زبان‌های برنامه نویسی را شناختیم، بک‌اند و فرانت اند را شناختیم و فهمیدیم که به چه کسی ما فول استک میگیم. ابزارهایی که نیاز داریم در دوره را ما نصب کردیم. امروز قرار است که اولین چیزی را بسازیم که خودتان خلق کردین. شاید ساده باشه، شاید فقط چند خط کد باشه، اما همین چند خط کد اولین قدم شما در مسیر یادگیری برنامه نویسی است. و باور کنید دوستان، همه توسعه دهندگان دنیا یک روزی از همین نقطه شروع کردن. مثلا گوگل، فیسبوک، یوتیوب، آمازون، همه این پروژه های بزرگ را که شما میشناسین یک روزی فقط با چند خط کد ساده آغاز شدن. پس بیایید شما هم اولین قدم خود را بردارید. ما در سیستم خود ما یک پوشه ایجاد میکنیم، ادوارا پروژکت، و داخل از این پوشه یک پوشه دیگه ایجاد میکنیم، سیشن 1، و حالا روی از این پوشه راست کلیک میکنیم، اوپن ویت وی اس کد را فشار میدیم و بسیار عالی. در حال حاضر پوشه ما خالی است. ببینید هیچ فایلی وجود نداره و این دقیقاً همان چیزی است که ما میخواهیم. قرار است که همه چیز را از صفر بسازیم بدون هیچ گونه کپی کردن. و حالا در سمت چپ روی نیو فایل کلیک میکنیم و یک فایل به نام index.html، دقیقاً همین نام، ببینید index.html. شما اولین فایل خود را ساختین. قبل از چیزی بنویسیم حداقل باید بدانم که HTML چی است. HTML مخفف Hypertext Markup Language است. اجازه بدید که از این کلمه پیچیده نترسیم. تعریف ساده از HTML زبانی است که ساختار و صفحات وب را برای ما مشخص میکنه. یعنی به مرورگر میگه که این یک پاراگراف است، این بخش عنوان است، این بخش تصویر است، این بخش فرم است. و HTML که ظاهر وبسایت را زیبا نمیکنه.
فقط ساختار رو مشخص میکنه. حالا داخل از این فایل یک اولین کد خود را مینویسیم، h1 تگ بسته h1 hello ادوارا. بعد کنترل اس را میزنیم، فایل ذخیره شد. تمام؟ نه، حالا باید نتیجه رو ببینیم. وارد پوشه میشویم، روی فایل اندکس دوبار کلیک میکنیم، مرورگر رو باز میکنید. اولین صفحه وب شما نمایش داده میشه، hello ادوارا. شاید خیلی ساده به نظر برسه، اما یک اتفاق خیلی مهم افتاده دوستا. ببینید شما چیزی ساختید که مرورگر آن خوانده و برای کاربران نمایش داده. مفهوم تگ چی است که من گفتم؟ تگ h1 همین اولی که میبینید، اینی h1 اول تگ باز شونده یا اوپنینگ تگ است و اینی h1 دوم که یک سلش قبلش است تگ بسته شونده یا کلوزینگ تگ است و متن وسطش هم محتواست که در جلسات بعدی در بخش HTML عمیق‌تر به تگ می‌پردازیم. هدفی یک خط کدی بود که شما اولین پروژه تان رو بسازین و تقریبا تمام HTML به همین اساس کار میکنن. ما تگ های خیلی زیادی داریم، تگ اوپنینگ تگ و کلوزینگ تگ داره و وسطش هم محتوا قرار میگیره. دوستان گرامی اجازه بدهید که یک چیزی را صادقانه براتون بگویم. خیلی از افراد فکر میکنن که موفقیت در برنامه نویسی به استعداد بستگی داره، به هوش خیلی بالا بستگی داره، به حافظه خیلی بالا بستگی داره. اما تجربه من چیز دیگری میگن. در بیشتر مواقع موفقیت در برنامه نویسی به استمرار است که بستگی داره، نه به استعداد، نه به هوش خیلی بالا و نه به حافظه خیلی بالا، بلکه به این بستگی داره که هر روز یک قدم برمیدارین یا نه. اگه هر جلسه رو جدی بگیرین، تمرین‌ها رو انجام بدین منظم، از اشتباه کردن نترسین و شما قطعا نتیجه خواهید گرفتین. اگه امروز بعضی از موضوعات براتون جدید بود، اصلا نگران نباشین. این کاملا طبیعی است. هدف ما این است که یک روز همه چیز یاد بگیریم. هدف ما این است که هر جلسه یک قدم پیشتر بریم. ما در هر جلسه در آخر هومورک ها داشتیم و هومورک هم اگر هنوز پایتون رو نصب نکردین نصب بکنین، اگر ویس کد رو هم نصب نکردین نصب بکنین، اکستنشن ها رو اگر نصب نکردین نصب بکنین، پوشه ادوارا پروژکت رو ایجاد بکنین، داخل پوشه ادوارا دوباره پوشه سیشن 1 ایجاد کنین و اگر فایل اندکس رو نساختین حتما بسازین. داخلش بنویسین که تگ h1 رو بنویسین و نام خودتان رو بنویسین و محتوا رو تغییر بدین چندین بار. هر چیزی که دوست دارین رو داخلش بنویسین، محتوایش قابل تغییر است. بعد اون فایل رو باز کنید و در مرورگر ببینید که مطمئن شوید نام شما روی صفحه نمایش داده میشه و هر محتوایی که خودتون وارد کردین. بچه‌ها ما در این جلسه فقط یک تگ رو نوشتیم، تگ h1 رو نوشتیم. باید بدانین سایت های واقعی صدها عنصر دارن: عنوان، تصویر، منو، دکمه، فرم، مثلا متن ها و بخش های مختلف صفحه و این عناصر چگونه کنار هم قرار میگیره. HTML واقعی چی ساختاری داره، تگ HTML چی است، تگ هیت چی است، تگ بادی چی است و چرا همه صفحات وب با این ساختار شروع میشه. و در جلسه بعدی در این مورد ها بیشتر صحبت خواهد کردیم. از اینکه در این جلسه همراه من بودید سپاسگزارم. برای جلسه دوم آماده باشید. تا آن زمان تمرین بکنید، کنجکاو بمانید و از ساختن لذت ببرید. خدا نگهدار.